سلام دوستان عزیز، اینک سیوم کنکورس ما آغاز می‌گردد و در این دفعه نیز تحفه ها شما را انتظارند و حتما شرط های بازی را اجرا نمایید. شما باید در این دفعه با همین کانال هایی که در اکران می‌بینید ابونه شوید، لایک کنید، پادپیسات کنید و باز بدتر من برای کانال ها به شما معلوماتی زیادتر میدم. سلام دوستان عزیز، قرار داده در کانال تجمع و امروز ما آغاز میکنیم علاقه سیوم آزمونی خود را. که شما میدانید شرط های آزمونی ما را همان شرط های ایستادگیان، یگان نویگری نیست. در کار است که هر دفعه به 6 کانال باید ابونه میشدید، یعنی پادپیسات میکردید، ولی این دفعه 7 کانال شد. یک کانال دیگه هم خواست که از چطوری که روزها میگن معمد استفاده برده همراه شود با ما. این کانال تاج پاپا میباشد و دیگر کانال هایی که حالا نامبر میکنم این سپانسر های بازی همین هفته نمی باشند که شما باید حتما با آنها ابونه شوید. تحفه های این آزمون هستند تلویزور، ماشین جمعشویی پولو اتومات، دуховка و 2 عدد چایونیکی چخلک میگن ترموستیفل 6 لیتره. این هستند تحفه های امروزه ما که ما در آزمون مانده ایم. و اینچنین در صف سرپرستان یک کانالی هست که کانال کودکانه می باشد. کودکان در آلمان زندگی میکنند. آنها خواستن که ایلوگی توفه و این بازیچه ها رو که در اکران حالا میبینید مانده اند. برای این بازیچه ها رو غالب اومدن شما رو میباید با کانالی اونها در آمده حتما پادپیسات کنید، لایک گذارید و در ویدیویی که کامنتاریش شده است کامنتاری من در بازی اشتراک میکنم یا من میخوام برد میکنم چی کامنتاری خواهید، حتی سمایلیک میتوانید گذارید. و از سرپرستانی همین آزمون این توفه رو برای شما آماده کردم و شما میباید که به کانال های آنها در آمده یکم درجه پادپیسات کنید، یعنی ابونه شوید، لایک گذارید و کامنتاری. این توفه های ایلاوگی که حالا شما در اکران میبینید از کانال زکیه و اکرم شو میباشند. این کانال کودکانه می باشد. در اینجا ولوگ و هر گونه صحنه های کودکانه نمایش میدهند و این کانال تصمیم گرفت که جایزه های ایلاوگی برای شما پیشنهاد نماید. من این بازیچه ها را شما در یکی از ویدیوهای آنها که در آنجا کامنتاری شده باشد شما یگان سمایلیک یا نمیدونم کامنتاری می نویسید. از همونجا ما روزی که کنکورس جنبست می شود غالب رو میابیم و این توفه ها رو تقدیم میکنیم. در آنجا ما فکر میکنیم که توفه ها رو به 2 تقسیم و یا 3 تقسیم کرده، مثلا یکم سیوم جا گذاریم یا که 2 جا گذاریم. یک جای این رو با شما حتما مصلحت میکنیم و روزی کنکورس پیش از بریدن یعنی این توفه ها ما اول این توفه ها رو بازی میکنیم. تماشابینان عزیز، اساسی همین کنکورس ها آن است که شما باید حتما به همین سرپرستان پادپیسات کنید، لایک گذارید و در دوام همین کنکورس یعنی که از نمین روزی که ویدیو برآمد تا روز 1 اپریل ساعت 9 یا 9:30 به وقت تاجیکستان ما آزمون رو جنبست میکنیم. تا همان وقت ویدیو آنها رو تماشا کردن، در ویدیوهای نوشتن کامنتاری نوشتن، لایک گذاشتن، پادلیت کردن میباشد. کانال هایی که شما برای شما همین توفه رو آماده کردن حالا من نامبر میکنم. این کانال زکیه و اکرم شو، کانالی که در این اویله در آلمان زندگی میکند، کانال کودکانه است. به همتون توصیه میتیم حتما در آمده پادپیسات کنید، تماشا کنید. این چنین کانال فکوسناف در آنجا نیز هر گونه خوریش ها و شیرینی ها آماده میکنم. کانال فکوسنی ایرازنی ریسپتی این نیز کانال پزندگی است. همه این کانال هایی که حالا من به شما نامبر میکنم این کانال های بانوانی تاجیک میباشند، یعنی که هموطنان ما و به آزمون بدون آزمون باید شما حتما آنها رو دستگیری نمایید.
کانال دیگری ماما بلوگر تدریجکا. این کانال بلوگ هست، بهترین کانال است که در آنجا روزگذرانی یک زنی تاجیک با فرزندان نمایش داده می شود. کانال یاسمین کاتجی رزنی تم، یعنی در هر موضوع ویدیوهای دقت جلب کننده و جالب رو پیشنهاد می نماید. باز کانال домашняя вкусняшка، چخیلی که از دومش معلوم است کانالی خیلی با لذت است. در آمده حتما پادپیساتsia کنید. و کانال آخرین این کانال دویمی ما می باشد که با دستگیری شما نیاز دارد، کانال تاج پاپا می باشد. دوستان عزیز، شرط و شرایط بازی رو من به شما فهماندم. اگر که از امروزه ویدیو نفهمیده باشید ویدیوهای پیشینه رو ببینید، در آنجا نیز من به شما مفصل فهماندم، یعنی لایک و پادپیساتsia کردن، ویدیوهای اسپانسرها رو تماشا کردن می باشد. حالا من در مورد هر یک کانال به شما معلومات می دهم و گوش کنید. در کامنتاریا که حاضر یکم من میگذارم، یعنی در این کامنتاریا سیلکه های همین کانال ها، کانال یاسمینکا، کانال زکیا و دیگرش جایگیر است، میپرتایم. شما باید از همین جا در آمده و همه آنها من چخیلی میبینه پادپیساتsia کنید. وقتی که مثلا من میپرتایم هر دفعه همین کامنتاریا در همین سیلکه ها را شما باز به من میگوید کانال домашняя вкусняшка رو از کجا یابم، یا کانال اکرم شو رو از کجا یابم. من همین یکم کامنتاریا این راهنما به همین کانال ها است، یعنی که به همین سیلکه ها در آمده پادپیساتsia کردن به همان سپانسر ها. و باید یک چیز دیگر رو قید نمایم که زیر همین کامنتاریا شما اتویت ننویسید که من اشتراک میکنم یا دیگر، برای که این کامنتاریا تنها یک تا حساب نمیشود و آنم کامنتاریا که من نوشتم. در اون دفعه قریب 200 اتویت نوشتگی بود در همین کامنتاریا، اینها به بازی داخل نشدند، چون که اولین کامنتاریا هوای به بازی داخل می شود و هر کس باید علاوه کامنتاریا نویسد. در اتویت یکدیگر اگر نویسیم، در وقتی که برابر همون راندوم تاپ میتید، همون کامنتاریا شما نمیبرند. و باز یک چیز دیگر گفتنی هم که دفعه دیگر نفر بود که 489 کامنتاریا نویس ولی متاسفانه غالب نبرآمد. من گفتنی هستم که شما کدامی که این دفعه یعنی اکتیو نشان میدید، حتما ما یک تحفه خاطره‌ای برای آنها آماده میسازیم. و باز از همه چیز اساسی دوستان عزیز، این زمان که شما میدونید شرط شرایطی سرحدها و انتقال دادنی مثلا این چیزهایی که شما برد می‌نمایید ناممکن است، برای همین ما قرار داده که این بازی رو یگان چیزی که شما برد میکنید ما برده رساندن نمیتونیم، یعنی دستافکن ندارد و شما تنها میتونید اون رو از سالن نیلو یعنی سالن منیجر دسترس نمایید. در برنامه در آزمون گذشته نفرانی که غالب آمدن الکی اومده چیزهایشون رو از همین سالن منیجر گرفتن و آنجا بودن نفرانی که ما آنها رو ثبت کردیم، ولی مثلا شوهرشون راضی نشدن که در یوتیوب پرتایم یا که نخواستن، دو نفری که بودن ولی اومده گرفته بردن همون تلویزیونشون رو، چای جوششون رو. همین برای همین ما گفتنیم که دستافکا در این بازی نیست، تنها چیزها رو از همین جا گرفته میتونید. و باز هم گفتنیم که توفه های خاطروی رو ما به شما از همین جا میدیم و نمیتوانیم مثلا شما گویید که من در سه زندگی میکنم و من پولش رو روان کنید، برای که ما توفه ها رو الکی برای شما آماده ساختیم. و این توفه ها رو نیز شما میتوانید از سالن منیجر دسترس نمایید اگر که برد نمایید. و شما باز هم گفتنی هستم که به همه شما موفقیت خواهانم و تاکید میکنم بار دیگر که حتما باید شما در همه همین نفرها پادپیساتsia باشید. ما این رو در همون پریمای افیر تفتیش میکنیم، خیلی که در دیگر دفعه ها کرده بودیم و اکاونت شما حتما باید گشوده باشد تا ما ببینیم که شما پادپیساتsia هستید یا که نیستید. به همه‌تان روزی خوش برای کار. امیدوارم که حتما یکی از بهترین ها غالبی این آزمون میگردد.